سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. سبزی این قرمه سبزی خوشمزه و عالی و به یه روش خیلی راحت ریز خوردش کردم که میخوام تو این ویدیو بهتون خورد کردنش رو آموزش بدم. تو ویدیوی بعدی هم آموزش این قرمه سبزی جا افتاده و لذیذ رو حتما میذارم براتون. پس یادتون نره کانالم رو سابسکرایب کنین. این سبزی بدون نیاز به سبزی خردکن و زحمت فراوون و چاقو تیز انقدر ریز خورد شده. پس با هم بریم آموزشش رو ببینیم. من برای قرمه سبزی از 1 کیلو سبزی پاک نشده‌ای که شامل 500 گرم تره، 250 گرم جعفری، 150 گرم گشنیز و 100 گرم شنبلیل است استفاده کردم. اگه میخواین از سبزی پاک شده استفاده کنین میتونین مقدار سبزی رو با توجه به نسبتایی که گفتم کم و زیادش کنین. بعد اینکه سبزی رو پاک کردیم خوب میشوریم و اجازه میدیم آب سبزی کشیده شه. تو این روش لازم نیست سبزی رو کاملا خشک کنین، اما اگه خواستین با چاقو سبزی رو ریز خورد کنین بهتره سبزی رو بعد شستن کاملا خشکش کنین. حالا سبزی ها رو به اندازه نرمال خورد میکنیم. لازم نیست کلی زحمت بکشین تا ریزتر خوردشون کنید. در همین حد کافیه. سبزی خورد شده رو میریزیم داخل یه ظرف و تا زمانی که آب سبزی کامل کشیده شه تفتش میدیم. تو این مرحله حواستون باشه که فعلا نباید روغن به سبزی اضافه کنید. بعد اینکه آب سبزی کاملا کشیده شد نیازی نیست دیگه بیشتر از این رو حرارت بمونه. از رو حرارت برش دارین و اجازه بدین خنک شه. بعد خنک شدن سبزی ها رو میریزیم داخل کیسه فریزر و یکم فشردش میکنیم و به شکل مستطیل درش میاریم و میذاریم داخل فریزر تا منجمد شه. بعد اینکه سبزیمون کاملا منجمد شد سبزی یخ زده رو از فریزر خارج میکنیم و میذاریم حدود 1 ربع تو دمای محیط بمونه. بعد با درشترین قسمت رندش میکنیم. شما میتونید نصف سبزی رو رنده کنید و بقیه سبزی رو با همون سایزی که خورد کردین استفادهش کنید. اندازه سبزی قرمه سبزی کاملا سلیقه‌ایه. بعضیا دوست دارن سبزی رو خیلی ریز خوردش کنن، بعضیا دوست دارن سبزی قرمه سبزی یه مقدار درشت‌تر باشه. حالا این سبزی ریز خورد شده رو با روغن سرخش می‌کنیم تا برای درست کردن قرمه سبزی ویدیو بعدی ازش استفاده کنیم. من برای 600 الی 500 گرم سبزی پاک شده یا همون 1 کیلو سبزی پاک نشده از 6 قاشق غذاخوری روغن استفاده کردم. میزان روغن بستگی به سلیقه خودتون داره. حتما حواستون به سبزی باشه تا سبزیتون نسوزه و بیش از حد سرخش نکنین، چون اگه سبزی سیاه و خشک شه باعث میشه خورشتتون تلخ شه. از رنگ روغن و رنگ خود سبزی کاملا معلوم میشه که کی زمانش رسیده که از رو حرارت پرش داریم. هرچی سبزی‌ها تیره تر باشن رنگ قرمه سبزیمون تیره تر میشه. اما نباید بیش از حد سبزی‌ها رو سرخشون کنیم. خب سبزی قرمه سبزی ما آماده است. حتما کانالم رو سابسکرایب کنین و ویدیوهای بعدی منو از دست ندید. و اگه از این آموزش خوشتون اومده ویدیو رو لایکش کنین.